سلام. رسیپی امروز یه رسیپی خیلی خاص و فوق‌العاده هستش. تحچین گوشت و بادمجون، یه غذای بسیار لذیذ و شیک برای مهمونی ها و مجالس شما، حتی برای اینکه خودتون تو خونه برای خودتون درست کنید و از این غذا لذت ببرید. خب طبق معمول مواد اولیه رو من توی دیسکریپشن یا توضیحات پایین ویدیو می نویسم براتون، ولی تیترها بهتون بگم که برای این رسیپی برنج، گوشت پخته، بادمجون، پیاز، زعفرون، روغن، زرشک، ماست، تخم مرغ، ادویه، نمک، فلفل، زردچوبه، دارچین و زنجفیل احتیاج داریم. خب بریم شروع کنیم به درست کردن. برای شروع بادمجونا رو پوست میگیریم، برش میزنید، نمک میزنید، نیم ساعت میذاریم بمونه، بعد با دستمال خشکش میکنیم و شروع میکنیم به سرخ کردن تو روغن داغ. توی ویدیو میبینید که من بادمجونا رو تا چه مقداری سرخ کردم. دو طرفش باید طلایی باشه. مایتابه‌ای که بادمجونا رو سرخ کرده بودیم پیاز داغ درست میکنیم. یه مقدار از پیاز داغ رو میذاریم کنار برای زرش. بعد به پیاز داغ باقی مونده گوشتی که از قبل با پیاز و سیر و برگ بوز، زردچوبه پختیم و بعد تیکه تیکه یا ریش کردیم و اضافه میکنیم. یکم بهش ادویه ها رو اضافه میکنیم: نمک، فلفل، زردچوبه، دارچین، زنجبیل و اگه دوست داریم کمی پودر کاری، و اینو مخلوط میکنیم و تفت میدیم و میذاریم کنار. توی مایتابمون کمی روغن میریزیم، پیاز داغی که گذاشته بودیم کنار بهش اضافه میکنیم و زرشکا رو میریزیم روش، کمی زعفرون و میتونیم کمی هم شکر بهش اضافه کنیم. 2-3 دقیقه تفتش میدیم و اینو میذاریم کنار. مواد داخل تحچین که آماده شد، برنجی که از قبل با نمک خیس کردیم و میریزیم توی آب جوش و میذاریم آماده بشه برای آبکش کردن. خب حالا میرسیم به قسمت جذاب قضیه، درست کردن تحچین. یه کاسه بزرگ ماست یا 2 تا لیوان دسته‌دار ماست رو توی ظرف میریزیم، کمی همش میزنیم، 2 تا تخم مرغ رو بهش اضافه میکنیم و با هم مخلوطش میکنیم. بعد روغن میریزیم و زعفرون، نمک اضافه میکنیم و اینا رو کاملا با هم دیگه ترکیب میکنیم. زعفرون رو از قبل دم کنید و در حدی بریزین که رنگ تحچینتون رو به قرمزی بره. برای درست کردن تحچین واقعا باید دست و دلتون برای زعفرون نلرزه و به مقدار زیاد بریزین تا تحچین خوش رنگی داشته باشین. موادی که خوب ترکیب کردین، برنج آبکش شده رو بهش اضافه کنید. فقط یه نکته بگم، برنج رو که آبکش میکنین برای تحچین روش آب سرد نگیرین که نشاستش نره. همون نشاسته باعث چسبندگی بیشتر میشه. مواد با برنج کاملا هم میزنیم، ترکیب میکنیم تا برنج کاملا رنگ بگیره و بعد یه قابلمه ور میداریم، کمی روغن کف قابلمه میریزیم و با بروز یا با دست دور تا دور قابلمه و همه جاش رو چرب میکنیم. یک لایه برنج مواددارمون رو ته قابلمه میریزیم، روش رو صاف میکنیم و با پشت قاشق کمی روش فشار میدیم تا به همدیگه بچسبه و یکم منسجم تر باشه تحچینمون. بعد ترکیب گوشت و پیاز داغمون رو روی اون لایه اول میریزیم. فقط سعی کنید که از وسط شروع کنید به ریختن و مواد با لبه قابلمه‌تون حدوداً نیم سانت فاصله داشته باشه.
همچنین سطح گوشتتون صاف باشه و یه دست یه جا گوشت بیشتر نباشه، یه جا کمتر. بعد بادمجونا رو روش میچینیم و دوباره یک لایه برنج کاملا روش میریزیم، صافش میکنیم و حالا ترکیب زرشک و پیاز داغمون رو روی این لایه اضافه میکنیم. لایه آخر برنجا رو روی زرشک میریزیم، با پشت قاشقمون کاملا سطحش رو صاف میکنیم، فشار میدیم و بعد میذاریم روی گاز برای حدوداً 45 دقیقه تا 1 ساعت با دمای کم. اگر میبینید که قابلمه‌تون عرق کرده حتما از دمکنی استفاده کنید عزیزان. برنج که دم کشیدش برنج رو برمیگردونید و بهتر که کمی از ترکیب گوشتتون و زرشک و بادمجون سرخ شده داشته باشین که دور تحچین باش تزیین کنید و در این حال موقع سرو اگه کسی دلش خواستش بیشتر از مواد داخل تحچین داشته باشه بتونه از اون مواد کنار غذاش داشته باشه و لذت ببره. در ادامه نحوه تزیین و به تحچین تزیین شده منو میتونید ببینید. این تحچین رو درست کنید و لذت ببرید. نوش جونتون.